مقام معظم رهبری فرمود باید از جنایات نظام حمایت کرد، باید از مواضع ضد اسلامی مقام معظم رهبری حمایت کرد. مقام معظم رهبری حرفای گنده تر از دهانشو میزنه، این خنده‌داره. از این تریبون نماز جمعه هم میخواهم بگویم که مقام معظم رهبری تو هیچ غلطی نمیتونه بکنه. مقام معظم رهبری فریبکار، جلاد، غاصب که هست، باید به محاکمه کشیده بشه. مسئله جنایات ما در سوریه همچنان موضوع روز هست. این اگر فضولی نیست بس فضولی چیست؟ این واقعیتی است که جز زبان زور زبان دیگری جواب ایران اسلامی نیست. ان شاء الله این رژیم ولی فقیه، این رژیم پوسیده متلاشی خواهد شد.